فکر میکنی ساختن یه پیاله مرمری با ترکیب رزین و رنگ‌ها کار سختیه؟ بیا نشونت بدم چطور. با چند تکنیک ساده یه ظرف چشم نواز بسازی که همه از دیدنش حیرت زده بشن. سلام دوستای خوبم. اگه از اون دسته آدمایی هستی که عاشق زیبایی‌های طبیعی و ترکیب‌های خاص رنگی هستی، مطمئن باش که این آموزش قراره برات شگفت انگیز باشه. امروز قراره با هم پیاله‌ای با طرح مرمر سبز و رگه‌های طلایی بسازیم که هم خاصه هم کاربردی. توی این آموزش قراره نه فقط مرحله به مرحله ساخت این پیاله رو یاد بگیری، بلکه کلی نکته کاربردی درباره ترکیب رنگ‌ها، زمانبندی فرم‌دهی و اصول تکرارپذیری در پروژه‌های رزینی رو با هم یاد بگیریم. پس تا آخر ویدیو با هم باش چون هر نکتهش تداست. آماده‌ای؟ بریم سراغش. اندازه‌گیری رزین و هاردنر. برای شروع من 60 گرم رزین رو با 30 گرم هاردنر ترکیب میکنم. فرمول عمومی رزین اپوکسی نسبت 2:1، ولی مهمه که همیشه به دستورالعمل محصولی که استفاده میکنی دقت کنی. به خاطر تفاوت چگالی بین رزین و هاردنر همیشه سعی کن وزنی اندازه‌گیری کنی نه حجمی. مخصوصا توی پروژه‌های بزرگ این اختلاف خیلی تاثیرگذار میشه و میتونه باعث بشه رزینت کامل خوش نشه. ترکیب رزین. وقتی رزین و هاردنر رو داخل لیوان ریختم، شروع میکنم به هم زدن یک نواخت کامل تا زمانی که رگه های مات از بین بره و ترکیب دوباره شفاف بشه. هم زدن ناقص یکی از اصلی ترین دلایل خوش نشدن یا چسبناک موندن رزینه. من معمولا از لیوان های کاغذی برای ترکیب استفاده میکنم چون رزین بعد خوش شدن به دیواره لیوان کاغذی کامل میچسبه، پس میتونم چند بار ازش استفاده کنم. برعکس لیوان های پلاستیکی که ذرات خوش شده رزین از دیواره لیوان جدا میشن و فقط یه بار قابل استفادهن و کلی زباله پلاستیکی تولید میکنن. یه انتخاب کوچیک اما دوستدار محیط زیست. تقسیم بندی برای رنگ ها. من قراره توی این کار از 4 تا رنگ مختلف استفاده کنم. 2 تا رنگ غالب سفید خمیری و سفید صدفی، 2 تا رنگ مکمل با حجم کمتر، سبز صدفی و سبز کرم. در مجموع حدود 30 گرم برای هر رنگ سفید، 10 گرم برای هر رنگ سبز، 1 یا 2 گرم برای رزین طلایی مخصوص اجرای رگه ها جدا میکنم و حدود 8 گرم هم رزین بیرنگ ته لیوان اصلی نگه میدارم که جلوتر بهش نیاز داریم. این اندازه‌گیری ها توی تکرارپذیری کار بهت کمک میکنه چون رزین یه ماده سیاله و توی هر بار اجرا میتونه رفتار متفاوتی نشون بده. اما وقتی درصد رنگ ها تو بر اساس وزن مشخص کنی، میتونی یه ترکیب خاص رو دوباره برای سفارش تکرار کنی. مثلا اگه مشتری ازت خواست همین طرح پیاله رو براش توی یه سینی بزرگ بسازی، کافیه همین نسبت ها رو برای حجم بیشتر رزین هم رعایت کنی تا همون حس و ظاهر تکرار بشه. اضافه کردن رنگ ها. اول از همه به لیوان کوچیک‌تر که 1 یا 2 گرم رزین داره پودر فلز طلایی اضافه میکنم. اگه دوست داشتی میتونی از نقره‌ای یا مسی هم استفاده کنی یا حتی رنگ‌های خمیری. بسته به اینکه مرمرت قراره چه سبکی داشته باشه، پیشنهاد میکنم برای الهام گرفتن توی اینترنت یه سرچ بزنی و ترکیب‌های طبیعی سنگ مرمر رو ببینی. حالا به لیوان‌های با حجم بیشتر به یکی سفید صدفی و به یکی سفید خمیری اضافه میکنم. برای 2 تا لیوان سبز یکی رو با پودر صدفی سبز و اون یکی رو با پودر کرم سبز ترکیب میکنم. به لیوان کرم سبز چند قطره رنگ جوهری سبز هم اضافه میکنم چون پودرهای کرم ظاهر سفید رنگی دارن و برای اینکه خودشون رو خوب نشون بدن یه رنگ زمینه تیره لازم دارن. ترکیب پودر کرم با جوهری همیشه یه رنگ عمیق‌تر و جذاب‌تر بهتون. آماده سازی رزین برای ریختن در قالب. با فندک حباب‌های سطح لیوان ها رو از بین میبرم. اینجا میخوام رزین های رنگی رو داخل لیوان اصلی که تهش رزین بیرنگ داشت بریزم. اول از 2 طرف سفید خمیری و سفید صدفی رو میریزم. بعد لیوان رو میچرخونم و از 2 جهت دیگه سبز صدفی و سبز کرم رو اضافه میکنم. با قاشق فقط در حد 1-2 دور رنگ ها رو هم میزنم، نه بیشتر. هدف این نیست که رنگ ها کاملا قاطی بشن، فقط میخوام یه حس رگه‌دار و مرمری ایجاد کنم. ریختن رزین در قالب سیلیکونی رو روی سطحی کاملا تراز قرار میدم. اگه آموزش آماده سازی سطح رو ندیدی، حتما ویدیو کلید رزین کاری حرفه‌ای رو ببین. رزین رو از مرکز قالب خالی میکنم و رنگ ها شروع به حرکت به سمت مرکز قالب میکنم. با فندک به سطح کار حرارت میدم. این کار 2 تا فایده داره. هم حباب ها از بین میرن، هم حرارت باعث میشه
حرکت رنگ‌ها روون‌تر بشه. اجرای رگه‌های طلایی. بعد از حدود 15 تا 20 دقیقه که رزین استراحت کرد و یکم غلیظ‌تر شد، وقت اجرای رگه‌های مرمری. با یه خلال دندون که آغشته به رزین طلایی کردم شروع می‌کنم به کشیدن رگه‌های نازک روی سطح رزین. خیلی آروم، با حوصله و فقط در سطح. این رگه‌ها اون حس سنگ مرمر واقعی رو به کار میدن. دقت کن اگه رزین غلیظ نشده باشه رگه‌های رنگ توی کار پخش میشه. زمانبندی برای فرم دهی. حالا باید صبر کنیم تا رزین به مرحله فرم دهی برسه. این زمان بسته به غلظت رزین، دمای محیط و ضخامت کار متفاوت. رزین غلیظ حدود 4 تا 6 ساعت، نیمه غلیظ 8 تا 10 ساعت و رزین رقیق 12 تا 14 ساعت. دو راه ساده برای تشخیص زمان مناسب اینه که لبه قالب رو به سمت بیرون بکشید. اگه رزین از قالب جدا شد یعنی آماده و با نوک انگشت تست کن. اگه رد انگشت روی رزین نموند وقتشه. اگه خیلی زود از قالب درش بیاری رزین کش میاد و چروک میشه. اگه خیلی دیر این کارو بکنی ممکنه مجبور شی از سشوار برای حرارت دادن به رزین استفاده کنی تا کمی منعطف‌تر بشه یا از شوک دمایی استفاده کنی. استفاده از آب داغ و بعد سرد که اون هم احتمال شکنندگی رزین رو زیاد میکنه. هرچه غلظت، دما و ضخامت کار بیشتر باشه زمان پخت کمتره و برعکس. پس بسته به کارت باید چک کنی تا به تایم ایدئال برسی. من رزینم رو داخل یه پیاله پلاستیکی یه بار مصرف قرار میدم تا فرم بگیره. اگه از ظروف شیشه یا فلزی هم استفاده کنی باز هم میتونی جداش کنی بعداً، اما بهترین گزینه ظروف پلاستیکی هستن چون رزین به پلاستیک به هیچ وجه نمیچسبه. و اجازه میدم کار خشک بشه. پرداخت و تزیین نهایی. بعد از اینکه کار رو از پیالم جدا کردم برای صاف و یک دست شدن لبه های کار از پلیسگیر استفاده میکنم. میتونی این کار رو با سنباده دستی یا حتی اگه خواستی حرفه‌ای تر کار کنی با فرز مینیاتوری انجام بدی. برای زیبایی بیشتر لبه های پیاله رو با ماژیک های سربی رنگ میکنم. این ماژیک ها توی بازار توی رنگ های متنوعی پیدا میشن و یکی از ساده ترین و راحت ترین روش ها برای رنگ کردن لبه ظروف رزینی هستن. و تمام، پیاله مرمر سبز رزینی ما آماده است. تو هم این تکنیک رو امتحان کن و با تمرین سبک منحصر به فرد خودت رو بساز. خب توی ویدیو بعدی قراره بریم سراغ ساخت کهکشان توی قالب سیلیکونی. قراره با رنگ ها، افکت ها و یکم جادوی رزین سفری به اعماق فضا داشته باشیم و یه اثر خارق العاده خلق کنیم. پس اگه دوست داری بدونی چطور میتونی کهکشان رو توی یه قالب کوچیک بسازی، حتما ویدیو بعد رو از دست نده. تو ویدیو بعد میبینمت.